سلام دوستان، من امروز تو شهر زیبای اصفهانم. میخوایم از قدیمی ترین پل شهر اصفهان که روی رودخونه زاینده روده دیدن کنیم. پل شهرستان تو خیابون مشتاق سوم روبروی خیابون بازارچه. این پل قدیمی ترین پل شهر اصفهانه که روی رودخونه زاینده رود احداث شده در زمان ساسانیان. بریم این پل رو با هم ببینیم و ادامه مشخصاتشو تو ادامه ویدیو براتون میگم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. پل شهرستان تو محله جی قدیم اصفهان تو خیابون مشتاق سوم واقع شده. این پل در زمان ساسانیان یعنی پیش از اسلام ساخته شده و بعد از اون تو دوره‌های بعدی مرمت شده. این پل رو سنگ‌های طبیعی کف خود رودخونه بنا شده. 105 متر طول داره و عرض اون از 2.5 متر تا 5 متر متغیره. تعداد چشمه ها رو اگه بشمارید و دهانه ها رو بذاری بشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا دهنه داره، بنابراین 13 تا هم پایه داره. اینجام که بستر انحرافی رودخونه زاینده روده که البته الان رودخونه بسته است و موقعی که باز باشه یه جریانی انحرافی از رودخونه بعضی موقع میاد اینجا و اینجا هم پرآب میشه. البته زمانهای قدیم ما بچه بودیم اینجا همیشه آب داشت. ملات به کار رفته در این پل سنگ و ساروج، مساله به کار رفته در واقع. اون طرف هم محل نمایشگاه بین المللی اصفهانه که الان دیگه اینجا نمایشگاه نیست، رفته تو کمربندی شرق اصفهان. یه پارک هم اینجا هست اطراف پل شهرستان. بریم داخل اون عمارت هم اگه بشه. این خیابون مشتاق سوم شرق اصفهانه. این پل بعد از پل بزرگمهر قرار داره، یعنی پل خواجو، بعد میاید به سمت شرق اصفهان پل بزرگمهر و بعد از اون پل شهرستان. اونم که ساختمون قدیم نمایشگاه بین المللی اصفهانه. عرض پلم حدوداً 5 متره، طولش هم 105 متره.